سلام، امروز میخوایم با هم یه استیک ساندویچ درست کنیم با یه روش جدید، یه دستور خیلی خوشمزه. روشن میخواد بهمون کمک کنه که با هم اینو درستش کنیم. خب مواد اولیه برای درست کردن ساندویچ استیک: گوشت گوساله دارم من اینجا. هر تیکه گوشت گوساله رو که خواستین میتونید استفاده بکنین. یکم آویشن، کاهو، روغن زیتون دارم، یکم ماشعیر، اگه دوست دارید میتونید آبجو استفاده کنین، یکم سس تند، پیاز قرمز، پنیر. هر پنیر دوست داشته باشین میتونید استفاده کنین. این پنیر ما اصطلاحاً بلو چیزه. یکم مخلوط سبزیجات و کاهوهای مختلف دارم اینجا: سیر، قارچ، کره، خردل، سس مایونز، نمک و فلفل و سس ورسشر. آخرین چیزم نون. خب همه این مواد لازم نیست که استفاده کنین. اگه در دسترستون نبود خیلی مهم نیست، هنوز ساندویچتون خوشمزه میشه. این مثلا مخلوط سبزیجات رو اگه نداشتین میتونید از اسفناج استفاده کنید یا مثلا استفاده نکنید. دوست دارید میتونید به ساندویچتون گوجه و خیارشور بزنید، بسته به خودتون داره. خب این ماشعیر یا آبجو هم اگه ندارین یا دوست ندارید میتونید استفاده نکنین. این سس هم همینطور اگه نداشته باشین اصلا نگران نباشین، بدون این هم خیلی خوشمزه میشه. قارچمون رو میخوایم همینطوری درسته بپزیم. تنها کاری که باید بکنیم اینه که این ساقش رو از اینجا بموریم که بتونه اینطوری روی مایتابه یا تخته گریلمون بره. خب حالا پیاز هم باید حلقه‌ای ببریم، تقریبا به اندازه مثلا قطر 1 سانتی. خب ذره بزرگ شده ولی اشکال نداره. این آخری هم اینطوری میبریم میذاریم اینجا، تهاش هم نمیخوایم. سیرمون هم فقط میخوایم که له بشه. یه دونه میذاریم روش. آره بذار روش. همین. نمک و فلفل خیلی زیاد بهش بزنین، چون وقتی این گوشت میره روی گریل یا روی مایتابه یه مقدار زیادی از این نمک و فلفل رو از دست میده. مثلا نگران نباشین. خوبه. حالا اونورش هم بزنین. عالی. یکم فلفل، یکم هم روغن زیتون بهش اضافه میکنی. قشنگ به همه طرفش میمالین. یکم بیشتر اینجا برسه. بس. اگه گوشت از یخچال در آوردین حداقل یه 4-5 دقیقه بذارین توی دمای محیط بمونه، بعد این نمک و فلفل رو بهش اضافه کنین. خب یکم سس تند میریزیم توی کاسه. بعد به اندازه 2-3 تا قاشق چای خوری هم این سس ورسشر رو اضافه میکنیم. خب همین اینو بعدا روی گوشتمون میزنیم. خب نون هم بعد از وسط ببریمش. نونی که از وسط بریدین کم بهش روغن زیتون میزنی، یک کم نمک و فلفل، و اینو مستقیم میذاریمش روی گریل. خب گریلمون که داغ شد این نونا رو میذاریم روی گریل که قشنگ یه خط خوشگلی روش بیاد و نونمون هم میذاره کریسپی بشه. حتما با یکم نون رو فشار بدیم پایین که این خطا قشنگ روش بیافته. نون هی برمیگرده بالا، مدام باید اینو فشار بدین، یا اگه چیز سنگینی دارین میتونید بذارید روی نونتون. این خطا که افتاد دیگه نونا رو برمیداریم. خب این گوشت رو یکم دیگه توی این مخلوط میمالیم که همه جاش روغنی بشه و میذاریمش روی گریل. قارچ و پیازمونم میذاریم روی گریل.
یکم کره به دور گوشت اضافه میکنیم و سیرا رو میریزیم دورش. آبیشن رو میریزیم توی کره. یکم روغن زیتون به قارچ و پیاز اضافه میکنیم. و یکم نمک و فلفل میذاریم روی گوشت با یکم سیر. یکم از این سس که درست کردیم با یه براش میمالیم روی گوشت. همینطور روی قارچ و پیازامون. خب الان وقت میشه که ماشه رو بهش اضافه کنیم. اگه میخواین سریع‌تر بپزید میتونید یه کاسه بذارید روی گوشتاتون. خب استیکمون آماده است. زیرش رو خاموش میکنیم، بعد بذاریم یه چند دقیقه استراحت بکنه و بعد گوشت رو ببریم. الان وقتشه که ساندویچمون رو شروع کنیم به درست کردن. برای درست کردن سس استیک یه قاشق چایخوری از خردل میریزیم تو همون مخلوط سس تند و ورسشرمون. 2 تا قاشق چایخوری هم سس مایونز. یکم بهش نمک فلفل میزنیم. اگه دوست داشتین یکم تندتر باشه میتونید بهش سس تند اضافه کنید. هر سس تندی هم که در دسترستون بود و دوست داشتین مزه‌اش رو میتونید بهش بزنید. خب روشاد این سس رو نمیخواد امتحان کنه تنده، براش همین سس مایونز معمولی میزنه. منم از این سوسی که نشونتون دادم. مرحله بعد کاهوه. کاهو رو اینجا یه فشاری میدین که قشنگ بشکنه. اگه دوست داشتین وسط نصف میکنین و میذارین روی ساندویچتون. هر چی دیگه هم دوست داشتید میتونید بهش اضافه کنید. اگه گوجه و خیارشور و خیار و هر چی که میخواین میتونید بهش بذارید به سلیقه خودتون. یکم از این سبزیجات بهش اضافه میکنیم. ساندویچ بدون خیارشور نمیشه. آره الان میرم. بعد از این سس یکم به این اضافه میکنیم. اوکی. این پیازایی که قشنگ کاراملی شده رو میزنیم. نمیخوای بزن؟ نه؟ بعد این قارچا رو fancy. گوشتم به ضخامت هولوش 1 سانت یا کمتر میبریم. گوشتم میذاریم روی ساندویچ. تو مرحله آخرم بهش پنیر اضافه میکنیم. پنیرم آب میشه. پنیر همینطوری با حرارت گوشت آب میشه. Hopefully. آب میشه بابا. Hopefully. ها؟ Hopefully. آخه نسوختی شاید نشه. یکم دیگه سس رو میریزیم روش. اونم میذاریم روش. یه فشار کوچیک. ساندویچمون آماده است. هنوز آب نشده پنیرش. میشه بابا. خب الان میخوایم یه امتحان هم بکنیم. عجب ساندویچی شد روشن. خوردی؟ خب چطور بود؟ عالی بود. امیدوارم که این ساندویچ رو درست کنید، از خوردنش لذت ببرین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. ویدیو رو شیر کنید با دوستان و فامیل. کامنت برامون بذارین، خیلی خوشحال میشیم. دیگه چی؟ این دکمه زنگوله این پایین هم بزنین که ویدیوهای جدید رو زود ببینین.
تا هفته بعد خداحافظ. پیس. سیر، قارچ، کره، خردل. خردل، خردل. خردل میگفتین؟ ماسترد. خردل، ماینز. نون. بلو چیز. سس وورسترشایر. ورسشر. سس ورسشر. بریم حالا. یه دفعه من میگم بعد تو هم بگو. نه منم. تو نمیگی؟ من میگم. بگو. این چی بود دوباره؟ چند؟ کماکان داره میگیره ها. چی داره میگیره؟ دوربین. بگی؟ اوه های. مواد اولیه برای درست کردن نه استیک جدی ساندویچ. میخوایم بگیم. خب مواد اولیه برای درست کردن ساندویچ استیک هست. تو بگو. گوشت یه چیزی. نه بابا جدی داری میگی. نمیدونم چیه. گوشت گوساله. گوشت گوساله، کاهو، دل یه چیزی بود. خردل. دل درد. خردل،